به نام خداوند یکتا و بی همتا. من استاد نظر زلمه هستم. باز در خدمت شما هستم که شما طرف تخته متوجه شد. بسم الله الرحمن الرحیم. ماه عقرب 1399 حل معادلات درجه چهارم یک مجموعه ax به توان 4 جمع bx مکعب جمع cx مربع جمع dx جمع ای مساوی به صفر، با این شرطی که ای هیچ وقت صفر نباشه، خلاف صفر. تهیه و ترتیب و مدرس استاد نظر زلمه. خب طرف تخته متوجه شد. حل معادلات درجه چهارم یک مجموعه که نال ببینید این فرمولو میشه ایش خلاف صفر باشه. بیشتر گفت میده. خب یک سوال از 3x با توان 4 اول x منفی x مکعب منفی 3x مثبت 1 مساوی به صفر. بیا امیر به طریقه تجزیه کار میکنم. خب از این دوتا x مکعب مشترک میکنم. x مکعبش که بگیرم یکی 3 یکی x میمونه و خب در این x مکعب که بگیریم منفی 1. از این دوتا منفی 1 مشترک بگیر. وقتی که منفی 1 مشترک بگیرم 3x میمونه و این یک باید ضد اشاره باشه تا منفی ضرب منفی مثبت شد. حالا اینی دوتا قوس کاملا یک چیز است. پس از دوش یکی میگیرم. وقتی که از دوش یکی بگیرم اینه که بگیرم x مکعب میمونه، اونه که بگیرم منفی 1 میمونه مساوی به صفر. حالا دو قوس که در حالت ضرب صفر شود، هر کدام لایده صفر میشه 3x منفی 1 مساوی به صفر. از اینجا یک قوس بر مثبت 3x مساوی به 1 و x مساوی به 1 بر 3 یک جزء و این دیگه قوسش مساوی به صفر. نال x مکعب خودش یک قوس بر مثبت میشه. اطراف جذر سیوم بگی مکعب با جذر سیوم خلاص x و جذر سیوم یک این جذرهای از این معادله به طریقه تجزیه شد. خب سوال دو x با توان 4 منفی 10x مربع مثبت 25 مساوی به صفر. خب این در نصف کن 5 25 این چیزی با هم یک است. در نصف کن 5 25. پس این توسط تکمیل مربع میشه. قوس شروع بالا مربع جذر x با توان 4 بگی x مربع و از این وسط علامه بگی منفی جذر 25 بگی 5. کل مربع خب بیشتر گفتم. اطراف جذر دوم بگیر. این جذر دوم فقط این مربع خلاص میکنم. بس x مربع منفی 5 میمونه مساوی به صفر. x مربع خودش اون 5 باید مثبت میشه. اطراف جذر بگی جذر با مربع خلاص و جذر 5 مثبت منفی جذر 5 میشه. این جذور از این معادله است. سوال سوم x با توان 4 منفی 13 مربع جمع 36 مساوی به صفر. خب شما متوجه شوین که این مربع کامل نیست و در نصف میشد 13 نصف نمیشه. خب پس همون طریقه پیشتر 4 9 36 و علامه جمع است، اما 4 جمع 9 13 میشه. این نال یک جذرش خود جذر خردش اول میگیریم. جذر خردش مساوی به چیست؟ 4 است. پس این 4 و جذر بزرگش چند است؟ 9 است. چند تا اول علامه کرد؟ 2 تا اول علامه کرد. اردوش مثبت است. اما یک چیز متوجه شد که x با توان 4 است، او را x مربع میگیریم. اینجا گفتیم که جذر x با توان 4 میگیریم. این حال اطراف زیر که جذر بگیری جذر x مربع x جذر 4 مثبت منفی 2 جذر x مربع x
جذر نو مثبت منفی 3 این 4 جذر پیدا کرد. خب طرف تخته متوجه شین. سوال پنجم x با توان 4 جمع 3x مربع منفی 4 مساوی با 0. او شما توجه میکنید که 1 4 4 1 4 4 و از 4 که 1 بره 3. خب نال x با توان 4 جذر 2 میشه بگی x مربع و بعد از او x مربع مساوی میشه به 1 تقسیم 1 هست. خب حال چند تحول علامه کرده؟ مثبت است. پس یک تحول نکنه منفی که 1 تحول کنه، پس جذر کلانش زی مثبت منفی و جذر خردش مثبت رقمش. اطراف جذر مربع بگی این خلاص. پس x مساوی به جذر منفی 4 مثبت منفی 2 جذر مفهومی. جذر x مربع مساوی میشه به مثبت 1 اطراف جذر بگی x. پس جذر 1 مثبت منفی 2 جذر رقیب 2 جذر مفهومی داره و متوجه شدم یک طریقه دیگه اینجا کار میگه 1 جمع 3 4 4 منفی 4 0. یک جذرش چند است؟ 1 است. اون 1 است. باز البته x مربع رو میگیریم. خب برسون گپ دیگه است که اهل سوال فوق مربوط طریقه وضع یه خوانده بودیم. اینال x با توان 4 x مربع میگیریم که 2 4 میشه. این خودش تکرار، این تکرار مساوی با 0. اینمی x مربع رو یک حرف بگذاریم. x مربع مساوی با t. پس ای پی مربع جمع سی تی منفی 4 مساوی با 0. بازی رو میتونیم با طریقه تجزیه کنیم، با طریقه دلتا حل کنیم. اینجا دیگه اونا ضرور نیسته. پس اینا همون طریقه که من کار میکنم 1 4 4 منفی 4 1 بره 3. پس 4 منفی 1 3 ثبت میکنم. پس اینا تی مربع است. تی میگیرم. خب خردش 1 تقسیم 1 و کلانش اینا با عرض معذرت کلانش 4 است. پس اینا کلانش 4 است و خردش 1 است. کلانش در اینجا 4 است و خردش چی است؟ 1 است. 1 تحول علامه کرده. 1 تحول علامه که کرده 1 جذرش مثبت 1 منفی. کلانش زد زی منفی 4 کلان است و خردش رقم ازی مثبت. آله تی رو وضع میکنم قیمت شد تی مساوی با x مربع. پس مساوی با منفی 4 اطراف جذر مربع با جذر خواص جذر منفی 4 مثبت منفی 2 جذر مفهومی. تی مساوی با مثبت 1 است. اینول تی را x مربع وضع کو مثبت 1 مربع با جذر خلاص x میمونه. جذر 1 مثبت منفی 1 میشه. سوال ششم 3x با توان 4 جمع 1x میکنم منفی 14x مربع منفی 4x مثبت 8 مساوی به 0. بیا این رو به طریقه عمومی حل میکنم. ثبوتش عمومی. اینا متوجه شید. 3 ببینیم اینجا یک طریقه را که من اینی را پیدا کردم. برزی 3 را جمع 1 میکنم مساوی به 4 میشه. وسط مگذارم. ما خدا کدام کتاب را دیدیم اگه شما دیدین باز فوتوکاپیش باید ما روان کنیم. منفی 4 جمع 8 میکنم یام 4 میشه. 2 تای اول ضریبایش جمع میکنم 4 شد. 2 تای آخر ضریبایش جمع کردم 4 شد. وسط یک در نظر نمیگیرم. میبینم که یا که مساوی شد یا که مساوی شد یک جذرش منفی 1 است. ببین از تقسیم ترکیبی کار میگیرم. 3 خودش 1 خودش
منفی 14 خودش، منفی 4 خودش، 8 خودش. یک پولینوم کامل است. پس ضریباش گرفت و اونو منفی 1 میگه و تقسیم ترکیبی 3 پایین میکنم. 3 ضرب منفی 1 منفی 3 از منفی 3 که 1 بر منفی 2. منفی 2 ضرب منفی 1 مثبت 2. از 14 که 2 بر منفی 12. منفی 12 ضرب منفی 1 مثبت 12. در 12 که 4 بر 8. 8 ضرب منفی 1 منفی 8 این صفر شد. خب اینال 3 دانه x از 4 یکی کم 3 منفی 2 تا x از 3 یکی کم 2 منفی 12 از x از 2 یکی کم 1 جمع 8 عدد ثابت. پس این میره ما تجزیه کردم با 2 قوس. یک قوسش x زد شاریزی مثبت، یک قوسش x زد شاریزی مثبت و قوس دیگیش اینمی امی معادله. پس مساوی به 0. خب قوس اول که x جمع 1 بود او رو مساوی به 0 میگیریم. چرا؟ اصلا ضرب بر 2 قوس 0. از این x مساوی به 1 قوس میبریم منفی میشه و قوس دوم ما مساوی به 0 قرار میدیم. او منفیه که قبلا هم پیدا کردیم. این حاله باز ما اینجا یک طریقه را پیدا کردیم. او چیست؟ که اول و سوم دوم چهارم منفی 12 تقسیم 3 منفی 4 منفی 12 تقسیم 3 منفی 4. آل دوم چهارم متوجه شه 8 تقسیم منفی 2 8 تقسیم منفی 2 منفی 4. هر دو منفی 4 مساوی شد. پس 100% یک جذر زی دوست. خب این دو رو پیدا کردم. یک قانون نو که چقدر سرزی کار کردیم دو دیگه شم آل ضرایبش. اول کمپلیت 3 2 1 0 توان. خب 3 منفی 2 منفی 12 مثبت 8 تقسیم ترکیبی با عدد 2. خب 3 پایین 3 2 6 از 6 به 2 4 4 2 8 از 12 8 بر منفی 4 منفی 4 ضرب 2 منفی 8 صفر شد. صفر شد. حالا که صفر شد پس این چیست؟ 3x ای توانش 3 یکی کم 2 این چیز 4x و منفی 4 x اینجا خلاص شد. اینمی باید صفر شد. این حال دو قوس اینی اینمی زد شاریزی x منفی 2 و اینمی مساوی به صفر شد. قوس اولش میگیرم. قوس اول مساوی به صفر. خب ما از طریقه دیگه پیدا میکنم. او باشه اونجا حالا او واضح است که او رو پیشتر این میگه x منفی 2 مساوی به صفر x مساوی به 2. اینی رو که مساوی به صفر قرار دادیم نال 2 2 4 و 1 3 3 2 2 4 1 3 3 x مساوی به خرداش 2 بر 1 مساوی به 2 کلاناش 2 بر 3 3 کلانه این 2 بر 3 واضح است که 2 بزرگ است این خرد است. پس یک تغییر علامه مثبت تغییر نکرده منفی شده. یک تغییر علامه کلانش زد از این مثبت منفی آن منفی 2 و خردش رقم از این مثبت و والله اعلم و من الله توفیق.